همیشه برای عاشقان ماورا نوری هست. دیگه نیاز ندارید به هیچ دعانویسی، نیاز ندارید به هیچ کتب قدیمی و بهتون یک راه محاسبه همزاد شیطانی و همزاد رحمانی رو یاد میدم. یک جداولی در اختیارتون میذارم. این شاید عصای دست تمام کساییه که چه کار جادوی سفید چه کار جادوی سیاه میکنه. حالا همه اینها رو با هم جمع میزنیم میشه 408. بعضی ها اصلا همزاد ندارن، بعضی ها فقط رحمانی دارن، بعضی ها فقط شیطانی دارن. خدا به دادشون برسه. سلام به اشاق علوم غریبه. در رابطه با همزاد، در رابطه با فرقه های ماورایی جنیان و اینکه اساتید ماورایی اینقدر کم میدونن در رابطه با این مسئله و اینقدر میترسن که وارد این مقوله بشن که کلا این 400 عدد رو تبدیل کردن به 4 عدد. این 400 عدد چیه؟ این 4 عدد چیه؟ 4 عدد کلی که اساتید ماورایی میدونن عدد 1 2 3 4 در اصل خود 4 که باقی مانده رو صفر میکنه. این عدد 4 که در از 400 و ما بهش میگیم 4، یعنی اساتید علوم غریبه بهش میگن 4. بی خدا، مسلمان، یهودی، مسیحی، 4 تا کاتگوری گذاشتن که جنیان که به صورت همزاد، حالا ما میخوایم بگیم فقط ما میخوایم همزاد رو، و همزاد همون جنیه که زمان تولد و مکان تولدش با شما یکیه و به این دلیل از لحاظ استرولوژی به شما گره خورده و مثل نیمه دیگه شماست. واسه همین میخواد شما رو داشته باشه. اگر جنسش با شما یک جنس باشه، مثلا جفتتون مذکر باشید، خب یه حالت رقابتی با شما پیدا میکنه در زندگی. اگر جنس مخالف باشه یه حالت سکشوال پیدا میکنه، یه حالت عاشقانه پیدا میکنه. هر کدوم هم تاثیرات متفاوتی میذاره. جن 21 تفکر خالص اسلامی داره که از همین اسلام، از همین پیغمبر نشأت میگیره. این فقط در مورد اسلامه. جنیان مذاهب متعلق به خودشون رو دارن، پیغمبران متعلق به خودشون رو دارن و اعتقاد به آیین‌هایی دارن که خیلی هاشون انسانیه، خیلی هاشون از جنه. و این چند تا عدد میشه؟ توی حالت خیلی کلی 400 تا عدد. اگر شما مسلمان زاده شدی و اعتقاد به مسائل اسلامی داشتی و شرعیات رو انجام دادی و از ته دل لذت بردی از انجامشون، شما میشی مسلمان. و اگر جنی هم که همزاد شما بود مسلمان اومد و اعتقادات اسلامیش هم با شما یکسان بود، این یعنی همگون بودن اعتقاد. همزاد همونقدر که میتونه اذیت کنه، وقتی اصلاح قرین انجام میدن همزاد رو مجبور میکنن به آیینشون بیاد. اصلاح قرین حتما باید در استراکچر یک روحانیت باشه. یا قدرت روحی شما باید انقدر بالا باشه که روحانیت خودت رو تعریف کرده باشی، بگی آیین من این قوانین رو داره مو به مو انجام بشه. یا نه باید از یک روحانیتی مثل اسلام پیروی کنی و برای اصلاح قرین جنی که مثلا بوداییه برداری مسلمونش کنی و اون هم دیگه به حرف تو گوش نمیده، اون قانون شرع رو انجام میده.
اگر تو هم قانون شهر رو انجام دادی کنار هم خوشحالید. اگر یه آدمی اومد مثلا زنای محسنه بکنه کنار جنی که مسلمونه، اون جن بیچارش میکنه، اذیتش میکنه، در اصل میخواد درسی بهش بده، میخواد بگه نکن اینجوری. عین این که کنار یه مسلمون دو آتیشه نشستی داری درینک بخوری، طرف یه جوری توش یه حول و ولاییه که یه امر به معروفیت بکنه، یه نهی از منکرت بکنه. همزادم همینه. اصلاح قرین شاید احمقانه ترین کاریه که یک موجود با اختیار آزاد میاد سر یک موجود دیگه این بلا رو میاره. میاد میگه تو لایف استایلت بد، من لایف استایلم خوب، تو باید شبیه من شی. به نظر من وقتی که از موجودات ماورایی استفاده میکنیم اینقدر اذیتشون نمیکنیم که میخوایم اصلاحشون کنیم، یا وقتی دفعشون میکنیم که راحت ترین چیزه، میایم بهشون میگیم اون جادویی که در زمان آفرینش ما، اومدن ما به این دنیا، بین من و تو باندی که ایجاد شده رو میبرم، شما رو به خیر و ما رو به سلامت. این باندم فقط یه جور بریده میشه، با عقیق یا تحسین دائم، که از خونه‌ای که توشی این جن بیرون میره، ولی در 40 روز در عذابه تا اینکه بتونه کامل کنده شه. 40 روز بیرون شعاع 50 متری، یعنی یک عقیق نیم کیلویی 50 متر شعاع محافظتی داره، بیرون این شعاع همزاد نشسته. خیلی از این اساتید هم جالبه، فقط تئوری هست. یعنی همون استادی که داره اصلاح قرین رو درس میده اومده پیش من میگه استاد من جرئت نداشتم اصلاح قرین بکنم خودم. یعنی استاد بودن به دونستن نیست، به انجام دادنه. پس یک استفاده های کلی رو از همزاد گرفتی. مثلا یه همزادی اذیت میکنه، بولیه، ولی یه همزادی هم از اول زندگی کمک کرده به ما. وقتی گرید استاتیک پهن میشه، گرید ها مثل خونن و نه خونه های معمولی. یک کریستال عادی، یک خاتم، مثل یک خونه فوق‌العاده است. وقتی این دو تا کنار هم قرار میگیرن میشه یه برج، وقتی 3 تا 4 تا 5 تا میشه یه ساختمان بزرگ. وقتی طبق نظم هندسه مقدس کنار هم قرار میگیرن توی گرید برای یک چاکرای خاص، میشه مثل یک رزیدنس خیلی لاکچری. و وقتی 7 چاکرا کنار هم قرار میگیره اصلا نمیتونم بهت بگم که چه چیزی میشه، انگار داری کلید بهشت رو بهشون میدی و یکی از خانه های کریستال رو وسل میکنی براشون، یکی از خانه های گریدت رو، و میان دونه دونه خوابهاشون رو میبینی، دونه دونه خودشون رو به معرفی میکنن. قبلی ها به بعدی ها اجازه موندن میدن و قبلی ها بعدی ها رو به معرفی میکنن و دونه دونه این خانه ها پر میشه و جاهایی که نیاز داری دستور میدی که سریعتر پرشه، مثل چاکرای پنجم. و میبینی موکلین اومدن، شما یک سفر سایکدلیک میری، ایده هایی رو با یک موجود ماورایی شیر میکنی. فکر کن 1 ساعت خوابیدی، فکر کن یه سفر سایکدلیک رفتی، میشینی با یک موجود ماورایی توی سفر حرف میزنی و ایده های خودت رو شیر میکنی، بدون اینکه بدونی تو به یونیورس اون وصل شدی و اون دنبال این ایده ها بوده و تو این ایده ها رو بهش دادی. موکلین دیگه هم از جاهای دیگه میان توی گیرید تو و این ایده ها رو به تو میدن. صداهایی در ذهنت میشنوی و فکر میکنی ایده های خودته، در صورتی که این ایده های ده ها موجودات با پرسپکتیو های مختلفه که هر کدومشون برای خودشون تو یونیورس خودشون موجودی هست، شخصیتی هست و اینها دارن به ما کمک میکنن و برای ما انرژی میفرستن. اصلا نمیتونم بهت بگم که مردم چی کار میکنن یا اسلام چه آموزه هایی میده. آخوند همزاد مؤنث رو اصلاح میکنه، صیغه میکنه.
اگر فقط در مورد این مسئله بخوام صحبت بکنم که این قضیه به اسم تابعه در قم چقدر شایعه، که سر کلاس های درسیشون باید بگن آقا تابعه نگیرید، آقایون اصلاح قرین نکنید، آقایون قرین صیغه نکنید. خیلی جاها تو ویدیوها مجبورم سربسته خیلی چیزا رو بگم. فکر نکن که این پارادوکس داره و چون اونجا یه چیزی رو خیلی کلی گفتم، مثلا فرق داره با حرفی که اینجا دارم بهت میزنم. نه، فقط اینجا دارم اون کانسپت رو برات باز میکنم که اون اعداد و اعشارش یعنی چی و اون کتگوری ها یعنی چی. و اگر یه جا مجبور شدم بگم آتشینه، بی خداست، هر چیزی به جز خدای ابراهیم رو مجبور شدم بگم بی خدا، چون مردم این رو درک میکنن و اون ویدیو در اصل برای شاگرد من نیست، برای کسی که از بیرون داره به ماورا نگاه میکنه.